به نام خالق هستی، عادتهای اتمی، چرا و چگونه این کتاب را نوشتم. در نوامبر 2012 شروع به نوشتن مقاله هایی در سایت jameskeller.com کردم. من برای سالها یادداشت‌هایی را در مورد تجربه‌های شخصی خودم در مورد قدرت عادت‌ها جمع‌آوری کرده بودم و آماده بودم تا برخی از آنها را به صورت عمومی به اشتراک بگذارم. من دوشنبه‌ها و پنجشنبه‌ها مقاله جدیدی را روی سایت قرار می‌دادم. در کمتر از چند ماه این عادت ساده نوشتن باعث شد تا بیش از 1000 مشترک ایمیلی داشته باشم و در پایان سال 2013 این تعداد به بیش از 30,000 نفر رسید. در سال 2014 لیست مشترک ها به بیش از 100,000 نفر رسید و آن را به یکی از خبرنامه هایی تبدیل کرد که سریع ترین رشد را داشتند. 2 سال قبلتر وقتی شروع به نوشتن کردم احساس می کردم من را فردی دغل‌باز می دانند. اما حالا من را به عنوان یک متخصص عادت‌ها می دانستند. این عنوان باعث هیجان و در عین حال معذب شدن من می شد. من هرگز خودم را یک استاد نمی دانستم و خودم را کسی می دانستم که همراه با خواننده هایم تجربه کسب می کنم. در سال 2015 آن لیست به 200,000 مشترک ایمیلی رسید و با انتشارات پنگوئن راندم هاوس قراردادی را امضا کردم تا شروع به نوشتن کتابی کنم که شما در حال خواندن آن هستید. با بیشتر شدن مخاطبانم موقعیت‌های تجاری من هم بیشتر شدند. مدام از من می‌خواستند تا در شرکت‌های برتر درباره علم، ایجاد عادت، تغییر رفتار و پیشرفت‌های مداوم سخنرانی داشته باشم. من به جایی رسیده بودم که سخنرانی‌های مهمی را در ایالات متحده و اروپا انجام می‌دادم. در سال 2016 مقاله‌های من به طور منظم در نشریه‌های مهمی مانند تایم، کارآفرین و فوربس منتشر می‌شدند. در آن سال به طور باور نکردنی 8 میلیون نفر نوشته‌های من را خواندند. مربی‌های تیم‌های لیگ ملی فوتبال، لیگ حرفه‌ای بسکتبال و لیگ فرعی بیسبال نوشته‌های من را می‌خواندند و آنها را با تیم‌هایشان به اشتراک می‌گذاشتند. در سال 2017 من آکادمی عادات را راه اندازی کردم که یک پلتفرم آموزش عالی برای سازمان‌ها و افرادی است که علاقه‌مند به ایجاد عادات بهتر در زندگی و کار هستند. رهبران 500 شرکت بزرگ و استارتاپ‌های در حال رشد نام‌نویسی کردند و کارکنان خودشان را آموزش دادند. در کل بیش از 10,000 رهبر، مدیر، مربی و معلم از آکادمی عادات فارغ التحصیل شدند و کار با آنها واقعاً به من یاد داده است که برای اینکه عادتها در دنیای واقعی مؤثر واقع شوند به چه چیزی نیاز است. اکنون که در سال 2018 در حال تمام کردن این کتاب هستم، سایت jameskeller.com در ماه میلیون‌ها بازدید کننده و تقریباً 500,000 مشترک هفتگی دارد. این عدد بسیار بزرگتر از انتظارات من در شروع کار من بود. این کتاب چگونه به شما کمک می کند؟ نوال راویکانت، کارآفرین و سرمایه گذار می گوید برای اینکه یک کتاب خوب بنویسید باید اول کتاب شوید. من ایده این کتاب را یاد گرفتم زیرا مجبور بودم با آنها زندگی کنم. من باید عادتهای کوچکی را در خودم به وجود می آوردم تا بتوانم از آسیب دیدگیم ریکاوری کنم. در باشگاه قوی تر باشم. در زمین عملکرد سطح بالایی داشته باشم. نویسنده شوم.
یک تجارت موفق داشته باشم و بتوانم یک انسان بالغ مسئولیت پذیر باشم. الان که تا اینجای کتاب با من اومدی، اگه که این کانال رو سابسکرایب نداری لطفاً سابسکرایب کن. اگه که خوشت اومد لایک کن و با دوستانت این کانال رو به اشتراک بذار. عادتهای کوچک به من کمک کردند تا توانایی‌هایم را نشان دهم و از آنجایی که شما این کتاب را انتخاب کرده اید حدس میزنم که شما هم می‌خواهید توانایی‌های خودتان را نشان دهید. در فصل‌های پیش رو من یک برنامه قدم به قدم را برای ایجاد عادت‌های بهتر و نه عادت‌هایی برای چند هفته بلکه برای تمام عمر با شما در میان خواهم گذاشت. در حالی که علم تمام نوشته های من را تأیید می کند، اما این کتاب نه یک مقاله پژوهشی علمی بلکه یک راهنمای عملیاتی است. من علم چگونگی ایجاد و تغییر عادتها را به روشی آسان برای درک و اجرا برای شما توضیح می دهم. زمینه‌های زیست شناسی، علم عصب شناسی، فلسفه، روانشناسی و غیره برای سالهای زیادی وجود داشتند. آنچه که من به شما ارائه می‌دهم ترکیبی از بهترین ایده های افراد باهوش و همچنین گیراترین کشفیات اخیر دانشمندان است. هدف من این است تا بتوانم بهترین ایده ها را پیدا کنم و آنها را به شیوهی عملی پیوند دهم. مهمترین بخش این کتاب مدل 4 مرحله عادت‌ها، محرک، اشتیاق، پاسخ و پاداش و 4 قانون تغییر رفتار است که از این مراحل تکامل می‌یابند. خوانندگان با پیشینه روانشناختی ممکن است برخی از این اصطلاحات را تشخیص دهند که برای اولین بار با عنوان محرک پاسخ پاداش توسط بیف اسکینر در دهه 1930 پیشنهاد شده بود و اخیراً با عنوان محرک روال پاداش در کتاب قدرت عادت نوشته چارلز دوینگ مورد استفاده قرار گرفته است. دانشمندان رفتاری مانند اسکینر متوجه شدند که اگر شما پاداش یا مجازات درست را ارائه دهید می توانید مردم را به رفتار کردن به شیوهی خاص وادار کنید. اما در حالی که مدل اسکینر بسیار خوب توضیح داد که چگونه محرک‌های خارجی بر عادت‌های ما تأثیر می‌گذارند، اما نتوانست به خوبی توضیح دهد که چگونه افکار، احساسات و باورهای ما بر رفتارمان تأثیر می‌گذارند. حالتهای درونی، خلق و خو و احساسات ما نیز مهم هستند. در دهه‌های اخیر دانشمندان شروع به تعیین ارتباط بین افکار، احساسات و رفتار ما کردند. در این کتاب این تحقیقات نیز پوشش داده خواهد شد. در مجموع چارچوب ارائه شده من مدلی یک پارچه از علوم شناختی و رفتاری است. من بر این باورم که این یکی از اولین مدل‌های رفتاری انسان است که به طور دقیقی هم تأثیر محرک‌های بیرونی و هم احساسات درونی بر عادت‌های ما را توضیح می‌دهد. در حالی که شاید برخی از اصطلاحات این کتاب برایتان آشنا باشند، اما اطمینان دارم که جزئیات و کاربرد 4 قانون تغییر رفتار راهی جدید برای فکر کردن درباره عادتهای شما را فراهم می‌کند. رفتار انسان همیشه در حال تغییر است، وضعیت به وضعیت، لحظه به لحظه، ثانیه به ثانیه. اما این کتاب در مورد آنچه است که تغییر نمی کند. این مربوط به مبانی رفتار انسان است، اصول پایداری که می توانید برای سالها به آنها تکیه کنید، ایده هایی که می توانید با آنها تجارت، خانواده و زندگی را بسازید. نمی توان گفت یک روش درست برای ایجاد عادتهای بهتر
وجود دارد، اما این کتاب بهترین روشی را توصیف می کند که من می شناسم. روی کردی بدون در نظر گرفتن اینکه از کجا شروع کرده اید و یا اینکه می خواهید چه چیزی را تغییر دهید. استراتژی هایی که در این کتاب توضیح دادم برای تمام افراد مفید است که به دنبال یک سیستم گام به گام برای بهبود هستند. خواه اهداف شما روی سلامت، پول، بهره‌وری، روابط و یا همه این موارد متمرکز باشند. تا زمانی که رفتار انسان وجود داشته باشد، این کتاب راهنمای شما خواهد بود. قبل از اینکه قسمت بعدی رو شروع کنم، میخواستم بهتون بگم که به خاطر این شرایط چند وقته اخیر زندگی خودم که این کتاب رو شروع کردم فاصله افتاد به خاطر یک سری از بحران هایی که توی زندگی خودم به وجود اومد. این بحران ها قسمتیش واقعا دردناک بود، واقعا سخت بود، ولی پایان خوبی داشت. یعنی امیدوارم که تا الان خوب بوده ولی از این به بعدش بهتر از این بتونه پیش بره و به آینده روشن‌تر با سلامتی و خوشحالی بیشتر ادامه پیدا کنه. همین ها رو برای شما دوستان عزیزم، کسایی که این کانال رو دنبال میکنن میخوام. مبانی: چرا تغییرات کوچک تفاوت بزرگی را ایجاد میکند؟ فصل اول: قدرت شگفت انگیز عادتهای اتمی. سرنوشت دوچرخه سواری بریتانیا در سال 2003 تغییر کرد. بدنه حاکم بر دوچرخه سواری حرفه‌ای بریتانیا اخیراً دیو بریلسفورد را به عنوان مدیر جدید خود استخدام کرده بودند. در آن زمان دوچرخه سواران حرفه‌ای بریتانیا تقریباً به مدت 100 سال معمولی و متوسط بودن را تحمل کرده بودند. از سال 1908 دوچرخه سواران بریتانیا تنها یک مدال طلا را در بازی‌های المپیک به دست آورده بودند و حتی در مسابقات بزرگ دوچرخه سواری تور دو فرانس عملکرد بدتری داشتند. در مدت 110 سال هیچ دوچرخه سوار بریتانیایی در این مسابقات قهرمان نشده بود. در واقع عملکرد دوچرخه سواران بریتانیا آنقدر ضعیف بود که یکی از بزرگترین تولید کنندگان دوچرخه در اروپا از فروش دوچرخه به یک تیم جلوگیری کرد. آنها می ترسیدند که اگر سایر دوچرخه سواران حرفه‌ای ببینند دوچرخه سواران بریتانیایی از وسایل آنها استفاده می کنند، این مسئله روی فروش آنها تأثیر منفی داشته باشد. بریلسفورد استخدام شده بود تا دوچرخه سواری بریتانیا را در یک مسیر جدید قرار دهد. آنچه که او را از مربیان قبلی متمایز می کرد، تعهد بی قید و شرط او به این استراتژی بود که او از آن به عنوان تراکم ارزش افزوده نام می برد. فلسفه این استراتژی تلاش برای پیشرفت‌های اندک در تمام کارهایتان است. بریلسفورد میگوید اگر می توانستید تمام موارد مربوط به دوچرخه سواری را بشکافید و سپس آنها را 1% بهتر کنید، در این صورت زمانی که همه آنها را با هم ترکیب کنید افزایش چشمگیری خواهید داشت. بریلسفورد و مربیان او با تعدیل‌های کوچکی شروع کردند که ممکن است شما از یک تیم دوچرخه سواری حرفه‌ای انتظار داشته باشید. آنها صندلی‌های دوچرخه را دوباره طراحی کردند تا راحت‌تر باشند و برای کنترل بهتر روی لاستیک‌ها موادی ریختند.
آنها از دوچرخه سواران خواستند تا لباسهای مخصوص را بپوشند که دمای عضلات آنها را در شرایط ایدئال نگه می‌دارد و از سنسورهای بیوفیدبکی استفاده کند تا ببیند هر ورزشکار چگونه به تمرین خاصی واکنش نشان می‌دهد. این تیم پارچه‌های مختلف را در یک تونل باد آزمایش کردند و از دوچرخه سواران فضای باز خواستند تا لباسهای دوچرخه سواران مسابقه‌های داخل سالن را بپوشند که به نظر می رسید سبکتر و ایرودینامیکتری باشند. اما آنها تنها به این موارد بسنده نکردند. بریسفورد و تیم او همچنان به دنبال پیدا کردن 1% پیشرفت در زمینه‌های نادیده گرفته و غیر منتظره بودند. آنها انواع مختلف ژل‌های ماساژ را آزمایش کردند تا ببینند کدام یک به سریع‌ترین ریکاوری عضله منجر می‌شود. آنها پزشکی را استخدام کردند تا به تمام دوچرخه سواران بهترین روش برای شستن دستهایشان را یاد دهد تا احتمال ابتلا به سرماخوردگی را کاهش دهند. آنها بهترین نوع بالش و تشک را تعیین کردند تا دوچرخه سواران تیم بهترین خواب ممکن را داشته باشند. حتی داخل کامیون تیم رنگ را رنگ سفید زدند که به آنها کمک کرد ذرات ریزگرد و غبار را تشخیص دهند که معمولاً دیده نمی شوند، اما می توانند عملکرد دوچرخه سواری تنظیم شده را کاهش دهند. این تغییرات و صدها پیشرفت کوچک دیگر روی هم جمع شدند و نتایج سریعتر از چیزی به دست آمد که تصور می شد. تنها 5 سال پس از قبول مسئولیت بریسفورد، تیم دوچرخه سواری بریتانیا در صدر مسابقات دوچرخه سواری بازی‌های المپیک 2008 پکن بود. آنها 60% مدال‌های طلایی ممکن را به دست آوردند. 4 سال بعد، زمانی که بازی‌های المپیک در لندن برگزار شد، بریتانی‌ها با 9 رکورد المپیک و 7 رکورد جهانی استاندارد خودشان را بالاتر بردند. در همان سال برادلی واینگرز نخستین دوچرخه سوار بریتانیا شد که برنده تور دو فرانس می شد. سال بعد همتیمی او کریس فروم برنده این مسابقات شد و او در سالهای 2015، 16 و 17 هم فاتح این رقابت ها شد و تیم بریتانیا توانست در 6 سال 5 قهرمانی در مسابقات تور دو فرانس به دست بیاورد. طی 10 سال از سال 2007 تا 2017 دوچرخه سواران بریتانیایی 178 قهرمانی مسابقات جهانی و 66 مدال طلای المپیک یا پاراولمپیک و 5 قهرمانی تور دو فرانسه را به دست آوردند. به طور گسترده‌ای به عنوان موفق‌ترین دوران در تاریخ دوچرخه سواری شناخته شد. الان که تا اینجا اومدی برای انرژی بیشتر منو لایک کن. برای حال خوب بین دوتامون این کانال رو به اشتراک بذار تا باعث رشد و پیشرفت بقیه دوستات هم بشه. چگونه این اتفاق افتاد؟ چگونه تیمی از ورزشکاران قبلا معمولی با تغییرات کوچکی در نگاه اول به نظر می رسید در بهترین حالت تفاوت‌های جزئی را به وجود بیاورند، به قهرمانان جهانی تبدیل شدند؟ چرا پیشرفت‌های کوچک به چنین نتایج قابل توجهی منتهی می‌شوند و چگونه می‌توانید این رویکرد را در زندگی خودتان تکرار کنید؟ چرا عادت‌های کوچک باعث تفاوت بزرگی می‌شوند؟ آسان است در مورد اهمیت یک لحظه تعیین کننده غلو کرد و ارزش پیشرفت‌های کوچک روزانه را دست کم گرفت.
اغلب ما خودمان را متقاعد می کنیم که موفقیت عظیم نیاز به اقدام عظیم دارد. ما برای از دست دادن وزن، ایجاد یک کسب و کار، نوشتن یک کتاب، قهرمانی در مسابقات و یا دستیابی به هر هدف دیگری خودمان را تحت فشار قرار می دهیم تا پیشرفت‌های شگفت‌انگیزی را به وجود بیاوریم. همه در مورد آنها حرف بزنند، با این حال پیشرفت 1% پیشرفت قابل توجهی نیست و گاهی اوقات حتی محسوس نیست، اما به خصوص در دراز مدت می تواند بسیار معنیدار باشد. تفاوتی که یک پیشرفت کوچک در دراز مدت می تواند داشته باشد بسیار شگفت انگیز است. این یعنی اگر شما بتوانید هر روز به مدت 1 سال 1% بهتر شوید، در آخر سال شما 37 برابر بهتر شده اید. از طرف دیگر اگر هر روز به مدت 1 سال 1% بدتر شوید، تقریباً به 0 می رسید. آنچه که به عنوان یک پیروزی کوچک یا یک شکست کوچک آغاز می شود، به چیز بسیار بزرگتری تبدیل می شود. هر روز 1% بهتر، 1% بدتر، در هر روز به مدت 1 سال 1% بهتر، در هر روز به مدت 1 سال. یک نمودار در اینجا کشیده شده که من این نمودار رو لینکش رو در قسمت کامنت های زیر همین ویدیو قرار میدم. اونجا میتونین نگاه کنین. شکل 1: اثرات عادتهای کوچک در طول زمان روی هم جمع می شوند. به عنوان مثال، اگر شما بتوانید هر روز و به مدت 1 سال 1% بهتر شوید، در آخر سال نتایج شما 37 برابر بهتر شده اند. عادتها تحت تاثیر اثر مرکب هستند. همانطور که پول از طریق بهره مرکب بیشتر می شود، اثرات عادتهای شما هم با تکرار آنها بیشتر می شوند. به نظر می رسد که آنها در هر روز تفاوت کمی ایجاد می کنند، اما تأثیر آنها در طول ماه‌ها و سالها می تواند بسیار زیاد باشد. زمانی که 2، 5 یا شاید 10 سال بعد نگاهی می اندازیم، ارزش عادتهای خوب و هزینه عادتهای بد به طور قابل توجهی مشخص می شود. درک ارزش این مفهوم در زندگی روزمره می تواند دشوار باشد. ما اغلب تغییرات کوچک را نادیده می گیریم، زیرا به نظر نمی رسد که در آن لحظه بسیار مهم باشند. اگر شما الان کمی پول پس انداز کنید، نمی توانید الان میلیاردر شوید. نمی توانید با تنها 3 روز باشگاه رفتن تناسب اندام پیدا کنید. اگر امشب 1 ساعت زبان جدیدی را مطالعه کنید، نمی توانید این زبان را یاد بگیرید. ما چند تغییر را ایجاد می کنیم، اما هرگز به نظر نمی رسد که سریعاً به نتیجه برسد و بنابراین ما دوباره به روالهای قبلی خودمان برمیگردیم. متاسفانه سرعت آهسته تحول همچنین باعث می شود که عادت بدی را نادیده بگیریم. اگر امروز یک غذای ناسالم بخورید، وزن شما تغییر زیادی نمی کند. اگر امشب تا دیر وقت کار کنید و خانواده تان را نادیده بگیرید، آنها شما را می بخشند. اگر پروژه تان را تا فردا به تعویق بیندازید، معمولاً فردا وقت آن است تا آن را به پایان برسانید. نادیده گرفتن یک تصمیم ساده آسان است، اما هنگامی که هر روز اشتباه‌های 1% را تکرار کنیم، با تکرار تصمیمات ضعیف، تکرار اشتباهات کوچک و توجیه کردن و بهانه آوردن انتخاب‌های کوچک ما در نهایت به نتایج سمی تبدیل می‌شوند. این تراکم اشتباهات کوچک است که در نهایت منجر به یک مشکل بزرگ می شود.
تأثیر ایجاد شده توسط تغییری در عادتهای شما مشابه اثر تغییر چند درجه‌ای مسیر یک هواپیماست. در قسمت بعد در مورد این بیشتر صحبت خواهیم کرد. در پایان از شما دوستان عزیزم می‌خواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.